کوروش کبیر بین سالهای 600 تا 530 پیش از میلاد یکی از برجسته ترین شخصیت‌های تاریخ جهانه که نه تنها به دلیل فتوحات نظامی و گسترش امپراتوری هخامنشی بلکه به دلیل نگرش انسانی و عادلانه‌اش در حکمرانی جایگاه خاصی داره و شناخته میشه. اون بنیانگذار امپراتوری هخامنشی بود که بزرگترین امپراتوری جهان باستان محسوب میشد. کوروش با ترکیب نظامیگری، سیاست ورزی و ارزش‌های انسانی میراثی ماندگار از خود به جای گذاشت که در تاریخ جهان تأثیری عمیق بر جای گذاشته. کوروش کبیر فرزند کمبوجیه یکم شاه پارس و ماندانا دختر آستیاگ پادشاه مادها بود. تولد کوروش با افسانه‌ها و پیشگویی‌های زیادی همراهه. گفته میشه که آستیاگ در رؤیایی دیده بود که نوش یعنی کوروش کبیر روزی تاج و تختش رو از اون میگیره. آستیاگ که از این رؤیا هراس داشت فرمان به قتل نوزاد داده بود، اما کوروش به لطف چوپانی به نام مهرداد نجات یافت و در محیطی ساده و دور از دربار پرورش یافت. در دوران جوانی هویت واقعی کوروش برای آستیاگ فاش شد، اما آستیاگ به جای کشتن کوروش اون رو به نزد پدرش کمبوجیه فرستاد و تربیت او به عنوان ولیعهد آغاز شد. این دوران تأثیر زیادی بر شکلگیری شخصیت کوروش داشت. او با مردمی که در دشواری و سادگی زندگی می‌کردند آشنا شده بود و اصول عدالت و همدردی با توده‌های مردم رو در خودش پرورش داده بود. بعد از مرگ کمبوجیه در سال 559 پیش از میلاد، کوروش به عنوان شاه پارس به قدرت میرسه. اما پارس تنها یکی از سرزمین‌های کوچکی بود که تحت تسلط مادها قرار داشت. کوروش که از قدرت نظامی و سیاسی پدر بزرگش آستیاگ آگاه بود، تصمیم گرفت مادها رو به چالش بکشه. نبرد سرنوشت سازی بین کوروش و پدر بزرگش آستیاگ در سال 550 پیش از میلاد رخ داد. بسیاری از سربازان مادها به دلیل نارضایتی از حکومت ظالمانه آستیاگ به کوروش پیوستند و به این ترتیب کوروش تونست مادها رو شکست بده و سلطنت رو به دست بیاره. پس از این پیروزی اون تلاش کرد که پارس و ماد رو به شکلی متحد و همسو در یک ساختار اداری نوین اداره کنه و پایه‌های امپراتوری هخامنشی رو بنیانگذاری کرد. بعد از اتحاد پارس و ماد، کوروش کبیر به عنوان رهبر یکی از قدرتمندترین نیروهای نظامی اون زمان به گسترش مرزهای امپراتوری مشغول شد. هدف اصلی اون گسترش فرهنگ و اقتصاد در کنار فتوحات نظامی بود. از اولین فتوحات مهم کوروش نبرد با کرزوس پادشاه لیدیه بود. کرزوس که یکی از ثروتمندترین و پرقدرتترین شاهان اون زمان بود، پس از پیروزی‌های کوروش در ماد از او هراس داشت و تصمیم گرفت علیه کوروش لشکرکشی کنه. نبرد بین دو ارتش در سال 547 پیش از میلاد در گرفت. کوروش با استفاده از تاکتیک‌های هوشمندانه و بهره‌گیری از قوای نظامی خودش تونست کرزوس رو شکست بده. کوروش پس از این پیروزی لیدیه رو به امپراتوری هخامنشی اضافه کرد. پیروزی بر لیدیه کوروش رو به عنوان یک فرمانده نظامی بی همتا تثبیت کرد. اما اونچه کوروش رو از سایر فاتحان متمایز می‌کرد رفتارش با کرزوس بود. او کرزوس رو به جای مجازات و اعدام با احترام به عنوان مشاور خودش
در دربار حکومت هخامنشی به کار گرفت. بابل که یکی از بزرگترین شهرهای جهان باستان و مرکز تمدن بین النهرین بود، هدف بعدی کوروش قرار گرفت. در اون زمان بابل تحت حکومت نبونوئید قرار داشت که به دلیل سیاست‌های مذهبی و بی‌اعتنایی به معابد و خدایان بابلی محبوبیت خودش رو از دست داده بود. کوروش از این نارضایتی استفاده کرد و به عنوان یک منجی برای مردم بابل وارد عمل شد. در سال 539 پیش از میلاد کوروش بدون خونریزی وارد بابل شد و مردم بابل از اون به عنوان یک رهبر منصف استقبال کردند. این فتح نه تنها به کوروش قدرت و شهرت بیشتری داد، بلکه نقطه عطفی در تاریخ جهان به شمار میره. کوروش در بابل فرمان آزادی بردگان و بازگشت اسیران یهودی به اورشلیم رو صادر کرد که بعدها به عنوان اولین نمونه از حقوق بشر شناخته شد. یکی از برجسته‌ترین اقدامات کوروش صدور فرمانی بود که به عنوان منشور حقوق بشر کوروش شناخته میشه. این فرمان در استوانه گلی نوشته شد و حاوی اصولی از قبیل آزادی مذهب، برابری نژادی و احترام به حقوق ملت‌های تحت سلطه بود. این اقدام کوروش اون رو به عنوان پادشاهی متفاوت از فاتحان دیگه معرفی کرد. اون نه تنها به دنبال فتوحات نظامی بود، بلکه به دنبال برقراری عدالت و رفاه برای مردم بود. در منشور کوروش اینگونه اعلام کرده بود که خدایان مردم بابل رو محترم میشمره و به معابد و عبادتگاه‌های اونها احترام میذاره. همچنین اون آزادی عقیده و دین رو برای مردمان مختلف امپراتوری تضمین کرد و اجازه بازگشت یهودیان به اورشلیم و بازسازی معبدشون رو صادر کرد. این فرمان یکی از نخستین اسناد حقوق بشر در تاریخ بشری به شمار میره و تصویری انسانی از کوروش ارائه میده. کوروش در ساختار حکومتی خودش از سیستم ساتراپی ها یا به اصطلاح تقسیم بندی استانی بهره گرفت. امپراتوری هخامنشی از مناطق گسترده‌ای تشکیل شده بود و کوروش برای اداره بهتر این سرزمین ها اونها را به ساتراپی های مختلف تقسیم کرد. هر ساتراپی تحت فرمان ساتراپ یا به اصطلاح استاندار اداره می شد، اما این ساتراپ ها موظف بودند به حکومت مرکزی وفادار و گزارش های خودشون رو به پادشاه ارسال کنند. این سیستم که ترکیبی از تمرکز و عدم تمرکز بود، به کوروش اجازه داد که امپراتوری وسیع خودش رو به خوبی مدیریت کنه و از شورش‌ها و نارضایتی‌های محلی جلوگیری کنه. ساتراپ‌ها معمولاً از میان نجیب‌زادگان محلی انتخاب می‌شدند تا احساس همبستگی و مشارکت میان مردمان تحت سلطه تقویت بشه. کوروش کبیر تنها به فتوحات نظامی و مدیریت امپراتوری بسنده نکرد و او به توسعه فرهنگ و هنر و تمدن هم اهمیت زیادی میداد. در زمان اون هنرمندان، معماران و اندیشمندان از سراسر امپراتوری به پایتخت‌های هخامنشی مانند پاسارگاد و شوش دعوت شدند. این اقدامات نه تنها باعث شکوفایی فرهنگی در ایران شد، بلکه به تبادل فرهنگی و همزیستی میان اقوام و ملل مختلف کمک کرد. یکی از آثار برجسته دوران کوروش مجموعه کاخهای پاسارگاده که به عنوان یکی از شاهکارهای معماری جهان باستان شناخته میشه. پاسارگاد نه تنها مرکز سیاسی امپراتوری بود، بلکه نمادی از هماهنگی و وحدت بین اقوام مختلف تحت سلطه کوروش بود. خب عزیزان،
اگه تا اینجای ویدئو با ما بودین و تا اینجا لذت بردین، لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنین، زنگوله رو روشن بکنید و ویدئوی ما رو لایک بکنید. کوروش کبیر در سال 530 پیش از میلاد در جریان یک نبرد با ماساگت‌ها، قبیله‌ای در آسیای مرکزی، جان خودش رو از دست داد. گفته میشه که او در نبردی سخت با ملکه تومیریس، رهبر ماساگت‌ها، کشته شد. با وجود مرگش نام و میراث کوروش همچنان در تاریخ زنده مونده و به عنوان یکی از بزرگترین پادشاهان تاریخ شناخته میشه. کوروش در پاسارگاد دفن شد و آرامگاه او که هنوز هم به عنوان یک میراث جهانی شناخته میشه، یکی از نمادهای بزرگ تاریخ و فرهنگ ایرانه. بر روی آرامگاه او نوشته‌ای به این مضمون وجود داره که ای انسان، هر که باشی و از هر کجا بیایی، میدانم که خواهی آمد. من کوروشم که امپراتوری ایران را بنیان نهادم. از این آرامگاه اندک به من حسد مبر. میراث کوروش کبیر نه تنها در ایران بلکه در سراسر جهان به عنوان نماد آزادی، عدالت و حکمرانی عادلانه باقی مونده. کوروش با تأسیس امپراتوری هخامنشی یکی از بزرگترین و پایدارترین امپراتوری‌های جهان رو پایه‌گذاری کرد. اما اونچه که اون رو به یک شخصیت استثنایی در تاریخ تبدیل کرد، فلسفه حکومت او بود. کوروش اعتقاد داشت که قدرت و حکومت باید در خدمت مردم و به نفع عدالت و رفاه عمومی باشه. کوروش کبیر در طول تاریخ به عنوان نمونه‌ای از پادشاهی مهربان، عادل و متعهد به حقوق بشر شناخته شده. آثار و نوشته‌های باستانی اون رو به عنوان پدر و منجی ملت‌های مختلف توصیف کرده و منشور حقوق بشر کوروش به عنوان یکی از نخستین اسناد رسمی حقوق بشر در جهان به شمار میره. میراث کوروش در فرهنگ‌ها و تمدن‌های مختلف از یونان و روم باستان گرفته تا عصر مدرن الهام بخش بوده. نویسندگان کلاسیک مانند هرودوت و گوزنفون درباره او اینگونه نوشتند که شخصیت کوروش به عنوان الگویی از پادشاهی خردمند و انسان دوست تا ابد بر تارک بشر می درخشه. امروز نیز او به عنوان یکی از بزرگترین نمادهای آزادی و عدالت در تاریخ جهان شناخته میشه. کوروش کبیر نه تنها به عنوان یک فاتح نظامی بزرگ شناخته میشه، بلکه به عنوان پادشاهی که احترام به حقوق انسانها و عدالت رو در مرکز حکمرانی خودش قرار داده، جایگاه ویژه‌ای در تاریخ داره. امپراتوری هخامنشی که توسط کوروش کبیر تأسیس شد، یکی از بزرگترین و پایدارترین امپراتوری‌های تاریخ بوده و دستاوردهای فرهنگی و تمدنی اون الهام بخش نسل‌های آینده است. کوروش با فتوحات و سیاست‌های انسانی خودش نه تنها تاریخ ایران بلکه تاریخ جهان رو تحت تأثیر خودش قرار داده و میراثی ماندگار از عدالت، آزادی و همزیستی بر جای گذاشته. در هر گوشه ای از امپراتوری وسیع کوروش، مردم اون رو نه تنها به عنوان پادشاه بلکه به عنوان یک پدر میشناختند. مردی که از جلال قدرتش برای حفظ کرامت انسان بهره گرفت. کوروش ثابت کرد که قدرت حقیقی نه در پیروزی‌های نظامی بلکه در توانایی ایجاد همبستگی میان انسان‌ها و پرورش صلح نهفته است. آرامگاه کوروش در دشت‌های پاسارگاد همچنان ایستاده، گویی که نگهبان خاطره‌ها و افتخارات گذشته است. سنگ‌های این آرامگاه
داستان مردی رو بازگو می‌کنند که جهان رو نه برای خودش بلکه برای مردمانش تسخیر کرد. میراث او نه تنها در ایران بلکه در سراسر جهان جاودانه و ماندنی است و هر انسانی که به دنبال عدالت، آزادی و انسان دوستی باشه اون رو الگویی بی همتا میبینه. کوروش با خلوص قلبش امپراتوری ساخت که مرزهای زمان و مکان رو پشت سر گذاشت. نام کوروش کبیر در هر نسل و هر گوشه ای از این جهان با افتخار و احترام به زبون میاد. مردی که شایسته لقب پدر آزادی و انسانیته. خب دوستان من، اگه از این ویدئو لذت بردین و دوست دارین که بیشتر با اسرار تاریخ و شخصیت‌های بزرگ آشنا بشین، لطفاً ویدئو رو لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله اطلاع رسانی رو بزنید تا اولین نفری باشین که از ویدئوهای جدید ما با خبر میشه. از همراهی شما سپاسگزاریم و تا ویدئوی بعد پرقدرت و پیروز باشید. بدرود.